فراموش نکنید که کمک بکنید. این استودیو خرج دارد عزیزان من، خرج. خب پول باید بدیم که این استودیو چراغایش روشن بمانه. من پای عشق تو میمونم، سنگم از آسمون بباره، عاشق توی روزای سختی عشقشو تنها نمیذاره. تموم آخر این انتظار میشه، زمستونم میره و بهار میشه. حنان مظلوم الامان، حنان مظلوم الامان.